مقامات قدرتی تاجیکستان در مورد کشتار گلمراد حلیموف سابق فرمانده آمان وزارت کارهای داخلی و حالا یکی از فرماندهان دولت اسلامی اظهار بیخبری نمودند و در صحبت با رادیو آزادی گفتند که آنها از طریق رسانه‌های خبری آگاه شدند. حادثه کشتار گلمراد حلیموف که در هفته گذشته آنچنانه که یکی از روزنامه‌های بانفوذ بریتانیا خبر داده است در یک عملیات هوایی در مفصل عراق کشته شده است و امروز نزدیکان گلمراد حلیموف نیز که در دهه دره فانی با ما صحبت داشته بودند گفتند که از این حادثه اصلا هیچ درکی ندارند و حتی آنها دسترسی به اینترنت و دیگر وسایل اطلاعاتی امکان ندارند. گفتند که این بار چندم است که در نسبت گلمراد همین گونه آوازهای بر میخیزد و یا درباره کشتار اون اطلاعی پخش می شود، ولی بعدا آنها نمیدونند که اصل واقعه چی شده است. یک مقام نظامی عراق گفته است که طی ماه‌های اخیر حلیموف تقریباً 3 بار هدف حمله هوایی قرار گرفته است و این منبع افزوده است گلمراد حلیموف تشکیل مدافع جهادیان را در مفصل بر عهده داشت و در پس ترکش صدها ماشین بمبگذاری شده علیه ائتلاف بین المللی هم او می ایستاد. مفصل سال 2014 از طرف جنگجویان گروه دولت اسلامی تصرف شده. عملیات نیروهای عراقی برای بازپس گرفتن آن ماه اکتبر سال گذشته شروع شد. نیروهای دولتی عراق با یاری ائتلاف تحت رهبری آمریکا تاکنون توانستند قسمت شرقی مفصل و فرودگاه را از جنگیان پاک کنند. ماه مارس امسال مقامات ایالات متحده و عراق خبر دادند که رهبر گروه تندرو دولت اسلامی ابوبکر بغدادی از پایگاه داعش در مفصل فرار کرده است. در گذشته هم چند بار خبر زخمی شدن و یا هلاکت گلمراد حلیموف پخش شده بود. بعداً طرفدارانش با نشر عکس و نوار صدایی از زنده بودن او درک دادند. نشر تایمز میگوید هلاکت افراد علاهیده در هیئت گروه دولت اسلامی تأثیر چندانی ندارد، ولی کشته شدن گلمراد حلیموف تلفات سنگین برای داعش است.